برام خدا چند تا نکته هستش برای اندازه‌گذاری و نوشتن. وقتی من میام اندازه این قسمت رو توی لایه اندازه‌گذاری میام اندازه این قسمت رو میزنم. این دهه یک دایره است، پس علامت فی رو باید داشته باشه. کافیه که روش دبل کلید کنی و قبلش علامت بیاری توی سیمبول علامت دایمتر رو بزنید و ده رو بزنید و کلوز رو بزنید. پس اگر شما متنی رو نوشتین و بخواید یه توضیحات اضافه یا کم کنید، کافیه که روش کلید کنید و علامتش رو اصلاح کنید. یا اینکه مثلا از دستور تکست ما میتونیم استفاده کنیم برای یه سری توضیحات. دو حالت داره، مولتی لاین داره و سینگل. مثلا من مولتی رو میزنم، اینجا یه توضیحاتی میزنم. اینجا مثلا ای که 2023 یا 2024 میتونم روش کلید کنم و این فلش ها جاشو تغییر بدم. دبل کلید میتونم بکنم روش و مثلا اینجا یه علامتی اضافه کنم، یه خط فاصله بزنم، مثلا یکی از این سیمبول ها مثلا مثبت منفی، علامت قطر، علامت درجه، همه اینها آماده هستش. میتونید اینجا توی دسته تکست ازشون استفاده بکنید. دسته دیگه داریم به نام لیدر. توضیحات اگه داشته باشیم میتونیم با لیدر بزنیم. مثلا بگیم یه توضیح اینجا داره، F8 رو خاموش میتونیم بکنیم به صورت کج بیاد و توضیح اینجا رو بزنیم. مثلا مثلا حالا هر توضیحی که داره، مثلا شیار یا مثلا عمقش رو بزنیم، مثلا دی مساویه مثلا 5، مثلا عمق 5، دیپش یا عمقش 5، یا هر توضیح، مثلا توضیحات مربوط به کیفیت سطح هست یا علامه کیفیت سطح رو کار بزنید و امثالون، یا شماره گذاری کنید. یعنی این دو نماس، نمای روبرو نمای بالاش به این صورته. قطع مرکب کشیدید، چند تا نقشه با هم دارید، توضیحات رو میخواید با لیدر بدید، شماره گذاری بکنید، میاد اینجا لیدر رو میزنید. مثلا میتونید اد لیدر بزنید و توضیحات بیشتری هم کنارش بدید و همون قبلی. دستور سینگل لاین هم هست، راستاش رو بتونید با F8 مشخص بکنید و جواب این سوال رو که خواسته بدید. مثلا میگه میخواید دوران بدید، میگه بعد 45 درجه دوران بدید. متنمون رو چیه؟ میگیم AutoCAD A-CAD. خب اینتر بزنیم، این خط باز میشه، کلید کنیم و اسکیپ رو بزنیم، دیگه قطع میشه. این متنی که نوشتیم روش دبل کلید کنیم، موضوع رو انتخاب بکنیم، میایید اینجا لایه بندیش رو تغییر بدید، فونتش رو عوض بکنید، اندازه فونتش رو و حالتایی که میتونید اندیس ها رو جواب براش بنویسید، تیپ براش مشخص بکنید و ویرایش هایی که توی ورد هست رو میتونید روش اعمال کنید، مثلا بولد بشه، ایتالیک بشه، نوع نوشتارمون تغییر کنه و توضیحات دیگه که مثل ورد میتونی چپچین، وسطچین، راستچین اینها رو هم بکنید، جاستیفاید پهنا بشه و امثال و کلوز رو بزنید.